خدمتتون با جلسه 32 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم و قرار توی این جلسه همونطوری که جلسه گذشته قول داده بودیم وارد ادیت آبجکت های بلند، ریوالو و اکستروژن بشیم. خدمتتون عرض کنم که قبل از اینکه بخوام آموزش ادیت این سه آیتم رو در محیط فامیلی شروع کنم ازتون خواهش می‌کنم که اگه ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا می‌کنید کانال ما رو حتما سابسکرایب بفرمایید و ویدیو رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات دنبال می‌کنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش‌ها باشید. خب طبق روال معمول من ابتداً وارد پاورپوینت هم میشم. در آموزش رویت معماری جلسه 32 آموزش قسمت ادیت آبجکت های بلند، ریوالو و اکستروژن رو داریم. خب ببینید ما میخوایم بیایم اینجا در مورد آبجکت بلند اینا رو صحبت کردیم تو جلسات گذشته. از اینجا جلسه گذشته رو صحبت کردیم. اینجا میخوایم ادیت اکستروژن رو به شما توضیح بدیم و ویزیبیلیتی ستینگ رو بگیم در حالت که توی آبجکت اکستروژن هستیم و آیتم ادیت ورک پلین رو بگیم برای آبجکت اکستروژن. خب این ادامه همون هاست و در مورد پیک پلین هم یک صحبت کنیم و پیک نیو هاست. خب بریم اول اکستروژن رو بگیم برمیگردیم. خب من اصلا رویت رو من باز کنم. خب اینجا من نیو رو تو قسمت فامیلیز میزنم و متریک جنریک مدل. خب وارد محیط فامیلی میشه و میستم باز شده کاملا. خب این پلان رو دارم یه اکستروژن طبقه چیزایی که قبلا هم بلد بودید رو من ترسیم میکنم اینجا. خب بعد از ترسیمم یه آیتمی دارم به نام ادیت اکستروژن که وقتی روش کلیک کنم اجازه میده به من که از محیط ادیت هم استفاده کنم، مثلا این لبه ها رو بیارم گرد کنم یا یک شکلی رو مثلا اینجا بکشم. خب حالا یه چیزی رو در نظر داشته باشید، من اگر شکلی رو اینجا بکشم و روی یک شکل دیگه قرار گرفته باشه در حقیقت حالت توخالی به اون شکل میده. ببین تو ویو سه‌بعدی خب اینجا ببینید به این شکل من رو یک دایره که کشیدم اون قسمت رو برای من توخالی کرد. نگاه کنید به این شکل از اون شکل کم کرد در حقیقت اون یکی شکلی که روش کشیده شد. این اصولا تو نرم افزارهای سه‌بعدی این اتفاق میفته و این وقتی دوتا رو هم میکشید اون تیکه رو کم میکنه. خب پس من یه ادیت اکستروژن داشتم که باهاش آشنا شدید، میتونستید بیاید همون تغییرات رو انجام بدید، دیدیم با هم. حالا بعد از این یه ویزیبیلیتی ستینگ دارم که این دقیقاً با همین ویزیبیلیتی که توی پنل پراپرتیز هم قرار داره و من میتونم ادیت رو بزنم و این عملیاتی که قبلا بهتون توضیح دادم که کجا دیده شه، کجا دیده نشه، تو کدوم پلان باشه، تو کدوم دیتیل لول دیده بشه یا دیده نشه رو بهتون قبلا توضیح دادم. تو ویزیبیلیتی ستینگ هم بزنید همین تنظیمات میاد که میتونید قبلا مراجعه کنید و ببینید. اما یه قسمتی دارم من میام مثلا توی اینجا قرار میگیرم نمای لفتم. حالا من اینجا یه قسمتی دارم به نام ادیت ورک پلین. من میتونم تنظیم کنم که این تو کدوم پلان کاری قرار بگیره. ببین الان فقط رف لول رو دارم ولی اگه بیام اینجا یه رفرنس پلان اینجا تعریف کنم و اسم این رفرنس پلانمو بذارم رف
201 و بیرون یه کلیک کنم اسمش گذاشته بشه. حالا خیلی راحت میتونم روی این قطعه کلیک کنم، بیام اینجا edit work بریم، اینجا تو نیمام این رو هم دارم. وقتی بزنم اوکی کنم، پلان کاریش رو برای من میتونه عوض کنه و رو اون پلان دیگه بذاره. ولی این پلان کاری حتما باید موازی پلان کاری که روش شکل ترسیم شده باشه. دقت کنید من اگه اینجا اینو برگردونم روی رف لول قبلیش، یه رفرنس پلان هم بیام و اینجا بکشم و اسم اینو بذارم رف 202. خب الان رف 201 رو دارم، رف 202 رو دارم. اگر روی شکل کلیک کنم edit work پلان رو بزنم، شما باز توی لیست من رف 202 رو نمیبینید و همون رف 201 رو میبینید، چون در حقیقت بهتون گفتم فقط با موازیش حرکت کن. ولی بریم با بقیه حالتاش آشنا شیم. پیک پلان رو که میدونستید میمدیم اینجا به پلان، ببینید این دوتا رو نمیذاره انتخاب کنم، فقط اینو میذاره انتخاب کنم، بره روی یکی. خب و اینکه این پیک لاین هم که میدونستی، حالا یه خطی کشیده بودیم میذاشیم اونجا باشه. ولی پیک نیو هاست چیه؟ پیک نیو هاست در حقیقت همینجا یه پنلی ما داریم وقتی انتخاب کنیم به نام پنل پلیسمنت. پیک نیو همون پیک نیو هاست ماه. یعنی من میام جای edit work بریم، پیک نیو هاست رو میزنم، اوکی میکنم. حالا میتونم چیکار کنم؟ میتونم اینجا باز به من اجازه نده هیچ ورک پلینی انتخاب کنم. اگه بخوام یک ورک پلین انتخاب کنم، بعد اینجا روی پلیسمنت این تیک ورک پلین رو فعال کنم. حالا میتونم به این شکل، وقتی شکلم بیاد اینجا شکل میچرخونه، شکل رو برای من چرخون، چون من الان میخوام روی هاست جدید براش انتخاب کنم، یه میزبان جدید براش انتخاب کنم. به خاطر همین داره اینو بر رو اون میزبان و من سطح کارمو میبینم. حالا من اینو میارم اینجا قرار میدم، میام توی تب تیریدی پلان کاری اصلیم رو ست کنم روی همون پلان رف. یه دونه با اکستروژن یه مستطیل رو مثلا برای این برتر ترسیم میکنم، برم میکشمش یاد بار. حالا اگه من این قطعه رو انتخاب کنم، پیک نیو رو بزنم، این دفعه رو فیسه میاد روی هر قطعه‌ای که شما دارید، روی وجه‌های مختلفش که فیس قطعه من میشه، میتونی رو هر فیسی که میخوای این قطعه رو قرار بدی با پیک نیو. به این شکل حتی پایینش هم میتونی اینو ببری بذاری، به هر شکلی که بخوای میتونی اینو قرارش بدی به این شکل. پس دو تا قسمت داشت، یکی فیس رو داشت، یکی ورک پلین رو داشت. خب من برم سراغ یه توضیح دیگه هم اینجا هم میتونم بهتون بدم. توی بذارید آیتم بعدی من توضیح بدم. خب برگردم اینجا اینم پاکی کنم، مشکلی نداریم. خب اوکی. حالا من الان میخوام کاری که کنم اینه که بیام و بریم سراغ ابزار بعدی، بلند. بلند خب طریقه ترسیمش رو بلدیم. اینو تو جلسه گذشته دیدید و بلد نیستم با اون جلسه رو مرور کنیم. من الان یک شکلی رو کشیدم که پایینش مستطیله و بالاش دایره است. خب حالا چیکار میکنم؟ میام اینجا روش کلیک کنم، یه ادیت تاپ داره، یه ادیت بیس. ادیت تاپ رو بزنم، میتونم این قطعه بالا رو عوض کنم که دیگه میدونید. ادیت بیس رو بزنم، قطعه پایین هم عوض میشه، دو تا چیزی نداره. ویزیبیلیتی رو بزنم، همونه. ورک پلین هم که همون کار رو واسه من انجام میده. اما
یه بحثی میمونه اینجا. من اینجا شکلی که کشیدم بذارید پاکش کنم بتونم توضیح بدم. من اینجا دو تا رف لول دارم، یکی رف 2 0 یکی رف لول 0. من میخوام وقتی شکلمو ترسیم کنم میام اینجا توی ست میذارم روی رف لول اوکی میکنم و بلند رو میزنم، از اینجا بیسم رو میکشم. بیس رو که کشیدم 3 تا میزنم، پلان کاری رو میکنم 2 0 1 اوکی میکنم، ادیت تاپ رو میزنم، این دایره رو میکشم، اینم اوکی میکنم. بریم توی شکل اینجا. ببینید این الان ترسیم شد برای ما، یه فرست اند داشت یه سکند اند داشت. من شکل رو به شما نشون، این شکلی که الان ما ترسیم شد. نظر بزرگش هم کنم. خب ببینید این قسمتی که ما تو قسمت بالا داریم الان رو 1500، اینم روی 1500 به سمت پایینه. یعنی من اومدم این رو 1500 پایین تر ترسیم کردم که افتاد رو 0، اینو 1500 بالاتر از این جا ترسیم کردم. یعنی چی؟ یعنی الان این به اینجا وابسته است، این 1500. حالا اگه اینو من حرکت دادم ببینید چون این به این وابسته شده کل شکلم با این حرکت میکنه به این شکل. درست شد؟ چون 1500 به اینجا وابسته است. خب در حقیقت من اگه بخوایم بهتون یه جوری براتون ملموس‌تر بشه، ببینیم من اول پایینش رو بکشم، این رو رف لول میذارم، یه بلند رو میزنم و این رو ترسیم میکنم. پایینش ترسیم شد، میام تو لفت، ببینید این داره رو لول 0 من الان ترسیم میشه. درسته؟ حالا برمیگردم اینجا، ادیت تاپ رو میزنم، این شکل رو ترسیم میکنم، اوکی میکنم. ببینید الان برمیگردم اینجا، ببینید این همینجا ترسیم شد، 1500 از اینجا فاصله گرفته. چرا؟ چون هر جفت اینا بر اساس این قسمت ترسیم شدند. یعنی هر جفتشون پلان کاریشون رف لول 0 بود. اما توی این شکل بلند رو که میزنم، بذارید من ستم رو روی هم رف لول باشه. الان اینو شما میدونید روی پلان 0 است، اینجا هم داریم میبینیمش. اوکی، چیزی نداره. ادیت تاپ رو میزنم، اینجا نمیتونم ببندم چون هنوز اون قبلی رو ندارم. ادیت تاپ رو میزنم، دستم خود روی بیسش دیگه بر نمیگرده، من یه بار دیگه باید بزنم. ببین اینجا من بلند رو میزنم، اینو میکشم اینجا. اینجا 3 تا میزنمش روی رف 2 0 1 اوکی میکنم. حالا الان اگر من اینجا یک دایره رو ترسیم کنم، بریم اینجا با هم ببینیم دایره اومده اینجا. خب و این 1500 رو داده باشم، البته ما ادیت تاپ رو فکر کنم نزدیم برای ترسیمش، بذارید ببینم، فکر کنم ادیت تاپش نخورد. من بیسم رو الان بیس من روی این لول میفته، من میخوام بیسم لول پایینی باشه، پس بیسم رو 3 تا میزنم روی
لول اینجا من بیسمو میکشم، درسته؟ خب ادیت تاپ رو حالا میزنم، حالا ست رو میزنمش رفر صفر یک دایره رو ترسیم میکنم و اوکی میکنم. اوکی شد. خب ببینید الان که پایین من زمانی که داشتم میکشیدم روی لول صفر بود و الان روی لول صفره. بالا رو ما گفتیم روی رفر 201 باشه ولی می‌بینیم بالاتره. چرا بالاتره؟ چون این شکل رو ما اومدیم سکند اندش رو 1500 داریم، یعنی این از این قسمت 1500 تا بالاتره. برای اینکه بخوایم این اتفاق مثلا نیفته قشنگ اینجا با این هم باد بشه، اینو صفر میکنم، این با این هم باد بشه، یکسان میشن. حالا بیایی تو تیری اینا ببینیم. ولی یه چیزی یادت باشه، اگر بیای این پلان تو حرکت بدی اینو با خودش میکشه، چون این متصله به این پلان. این قسمت اینه، اینو تکون بدی پایینیه رو میبره با خودش این برون، چون پلان این قسمت اینه. اینم از این که ترتیبش رو دوتایی یاد بگیری چطوریه دیگه. پیکنیک‌هایی که چیز جدیدی نداره. لودینگ تو پراجکت که یه ضرب میبره تو پروژه لود میکنه، لودینگ تو پراجکت هم کلوزی بره تو پروژه لود میکنه و صفحه فنی رو میبنده. خب بریم سراغ ریوالو. ریوالو چیز زیاد خاصی اصلا نداره، یعنی خب زیاد وقت بذارید روش. کریت ریوالو رو میزنم، اینجا یک شکلی رو ترسیم میکنم و اینو دیگه میدونید، بعد چرخش رو میدم و دورانش که انجام شد اینو توی یعنی یک شکلی که من ترسیم کنم. حالا روش که کلیک کنید ادیت ریوالو داره، ورک پلن اینا همه یکیه. ادیت ریوالو رو بزنی میتونی اینجا آکسش رو حد کنی، میتونی خود شکل رو تغییر بدی. این اگه بیاری مثلا محل چرخش رو بذاری این ورتر، از خود شکل فاصله بدی، این قسمت تو خالی میشه. نیا کن به این قسمت تو خالی شد به این شکل، یعنی اون مرکز دورانش اومده این ورتر، خب اونجایی که شکل نداشته چه نچسیده بوده بهش، اینو تو خالی به نشون میده. خب من 3 تا ادیت این آیتم رو به شما یاد دادم، اکسکلوژن رو، بلند رو و ریوالو رو. بعد از این میریم سراغ سویفت در جلسه بعدی و این جلسه دیگه نکته خاصی نداره بهتون بگم. فقط اگر سوالی نکته چیزی دارید میتونید پایین این ویدیو برای من کامنت بذارید، حتما پاسخ میدم به سوالاتتون و امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.